شهادت یه مفهوم اینجوریست، ظاهرش که نگاه میکنید ظاهر دردناکی داره، تلخی داره، ظاهرش اینه، اما باطنش چی؟ لذت همیشگیست، نعمت همیشگیست. در مقابل او دارن این جان از بین رفتنی رو از شما میخرن و میگیرن. این وعده خداست، مخصوص این دین شما هم نیست. این وعده رو خدا در کتاب‌های آسمانی قبلی هم داده. وعدن علیه حقا فی التورات و الانجیل و القرآن. شهادت اینه. این جانی که من و شما داریم همون یخه. این داره ذره ذره میره دیگه، مگه نیست اینجور؟ ذره ذره داره تمام میشه. هر یک روزی که میگذره یعنی به قبر داریم نزدیکتر میشه. این داره روز به روز میره. حالا چقدر طول بکشه، بعضیا این سرآمدشون 40 سالگیست، بعضی 50 سالگیست، بعضی 80 سالگیست، بالاخره تمام میشه. این جنسی را که چه شما بفروشی چه نفروشی بالاخره تمام خواهد شد. یک مشتری پیدا شده میگه من این از تو میخرم، اون هم به بالاترین قیمت میخرم. اون بالاترین قیمت چیه؟ بهشت. میخرن این جنس رو از شما که به شما بهشت بدن.